وان گرفتم، الان اومدم تو کتابخونه خوابگاه. خیلی آروم آنباکسش کنم. همین الان 46,600 پول دادم و نمیدونم قراره چه اتفاقی بیفته. چی شده اصلا این همه پول دادم و اینو گرفتم. ایشالا که خیره. macOS contains a built-in screen reader called VoiceOver. If you know how to use VoiceOver, press Command F5 now to turn it on and set up your Mac. If you would like بعد 10 دقیقه بالاخره اومد بالا. خب من الان هیچی نمیدونم، میرم باشه سر کار میکنم، بعدا یه ویدیو چند تا ویدیو راجعش میسازم. فعلا خداحافظ. لایک و سابسکرایب یادتونه.